در رابطه با شورای گذار، ضرورت‌ها و چالش‌ها. به نام خدا، با سلام و احترام خدمت محضر ملت شریف ایران. در رابطه با شورای گذار، ضمن عرض تسلیت به خانواده‌های داغدار که عزیزان خود را در جنگ 12 روزه از دست داده‌اند و همچنین اعلام همراهی با ملت بزرگ ایران و ایستادن در کنار هموطنان عزیز، خواسته خود را در جهت دفاع و صیانت از منافع ملت و کشور عزیزمان ایران در مواردی به شرح زیر اعلام می‌نماید. برگزاری رفراندوم مردمی در جهت به رسمیت شناخته شدن حقوق ملت شریف ایران و احیا و صیانت از آن از طریق انتخاب شورای گذار بی‌طرف و کاملاً خنثی که خودشان هیچ گونه ادعای به دست گرفتن قدرت سیاسی را نداشته باشند، زیرا در این صورت شورای گذار به سمت تحقق این خواسته مبنی بر سوار شدن بر اریکه قدرت هدایت خواهد شد و تعیین نوع نظام مدیریتی اداره کشور در گام نخست و سپس با معلوم شدن نوع سیستم مدیریتی اداره کشور، تدوین قانون اساسی توسط قانونگذاران نخبه، معتمد و امین مردم بر اساس آن. حمایت از کلیه زندانیان سیاسی، امنیتی و عقیدتی و درخواست آزادی فوری بدون قید و شرط آنان. محکوم کردن نظام‌های سیاسی مادام العمری و ضد بشری، کودتایی و وابسته به بیگانگان. حمایت از ایران یک پارچه و محکوم نمودن هر گونه جدایی طلبی و تفرقه افکنی که از شیوه‌های رایج در هم کوبیدن اقتدار یک کشور است. مخالفت با هر گونه ادعای رهبری و سردمداری ملت بزرگ ایران، چرا که این ملت ستم دیده دیگر برای خود مدیران لایق را در جهت اداره کشور استخدام می کند و هرگز دیگر به رهبر و غیره نیازی نخواهد داشت. لازم به ذکر است کلیه جریاناتی که برای برگزاری رفراندوم و شورای گذار اقدام می کنند، ضمن احترام به آنان و حمایت از یکایک آنها و راه مبارزاتی که در پیش گرفته اند، این درخواست را از آنان داریم که از هر گونه ابهامگویی اجتناب کنند تا آحاد مختلف مردم با آگاهی تمام بتوانند حمایت خود را اعلام کنند. در غیر این صورت وجود هر گونه ابهامی میتواند حمایت لازم و کافی را از آنان سلب نماید و خود ما هم بلا تکلیف باقی بمانیم. برای مثال، منظور از یک دولت ملی چه نوع دولتی است؟ تشکیل مجلس مؤسسان قانون اساسی در این مرحله و قبل از رفراندوم برای تعیین نوع سیستم مدیریتی کشور به چه معناست؟ چون تا سیستم حکومتی معلوم نشود، نوشتن قانون اساسی بی معناست. آیا این شورا برای گذار دموکراتیک قبل از رأیگیری از مردم که معنی تحقق دموکراسی است، برای تعیین نوع حکومت رأساً تصمیم گرفته و خودش را کاندیده به دست گرفتن قدرت نموده است که در این صورت این گذار دموکراسی نخواهد بود و اگر هنوز تصمیمی نداشته و بی‌طرف است، چرا این موضوع را اعلام نمی کند؟ در این صورت سازوکار به چه نحوی خواهد بود؟ آیا این حرکت یک جریان اصلاح طلبی است و یا یک جریان ریشه‌ای و بنیادی؟ اگر بنیادی است به چه نحوی و چگونه؟ در حال حاضر پیاده شدن این رفراندوم به چه نحوی میسر است؟ در ضمن این جانب راه مبارزاتی مسالمت‌آمیز چنین مقوله‌ای را چندین سال قبل زمانی که در زندان بودم ارائه نمودم که عبارت بود از سلب تابعیت از نظام جمهوری اسلامی ایران که با این شیوه که برای اولین بار در تاریخ مبارزات سیاسی مطرح شده است، از طریق یک پتیشن ملت بتواند عدم تبعیت خود از این نظام را اعلام نماید که در نتیجه این نظام از مشروعیت ساقط بشود
و نظارت بر این پتیشن و نتیجه آن به محافل بین المللی ذی ربط سپرده می شود تا عملاً ادعای نظام مبنی بر نماینده ملت بودن و مشروعیتی که برای خود قائل است از بین برود و این گام نخستی است در جهت اثبات غیر مردمی بودن نظام تا متعاقباً در گام‌های بعدی ملت بتواند به حقوق حقه خود برسد. آنچه که مسلم است، یک نظام مادام العمری هرگز تسلیم به برگزاری رفراندوم نخواهد شد و هرگز حاضر به کنار رفتن نیز نمی شود. به ویژه تا زمانی که خود را نماینده ملت می داند، گروه ناراضی را مشتی خرابکار و اغتشاشگر و عوامل اجنبی معرفی خواهد کرد. ادامه دارد. بنیانگذار مکتب عرفان کیهانی حلقه و بنیانگذار سازمان صلح طاهری، محمد علی طاهری، تورنتو، 19 جولای 2025 میلادی، مصادف با 28 تیر 1404 خورشیدی.